Hi, I'm Jenny from Hello Neighbor. Today I'm going to talk to you about your rights as a refugee or SIV in the United States with Dari interpretation. سلام، اسم من جینی است از هلونیبر و امروز ما میخواهیم که در مورد حقوقتان در مورد مهاجرت و زندگی در ایالات متحده آمریکا همراه شما صحبت کنیم و به زبان دری ایراد ترجمه میشه. If you entered the United States as a refugee or with a special immigrant visa, you entered legally and have a lawful status to stay in the United States. اگر شما به امریکا برای مهاجرت و یا هم اسایوی داخل شده باشین، شما حقوق قانونی و مهاجرت دارین که در اینجا زندگی کنین. Only something really extraordinary could change that, like if you were convicted of a crime. تنها یک چیز که این حالت شما را تغییر میده او ای است که اگر شما جرم مرتکب شوین، در آن صورت باز شما از این امر مستثنا میشوین. ICE stands for Immigrations and Customs Enforcement. They or other official agents might try to ask you questions. آیس که مامورین مهاجرت است و یا بعض مامورین یا افسران دیگر شاید در مورد حالت قانونی مهاجرت شما پرسان کنه و به این شما باید بفهمید که چطور که اینها روش کنین و چی رقم یک جواب بدین. If that happens, it's important to know what to say and how to behave. و اگر ایتو یک حادثه و یک حالت رخ بدهند، این خیلی مهم است که شما در این حالت چی بگوین و چطور که اینها برخورد کنین. As a non-citizen, you must carry documentation of your immigration status with you. من حیث یک شخص غیر تبع ایالات متحده امریکا، شما باید بعض اسناد مهاجرت را همراه خود یعنی نقل کنید. This could include your refugee travel document, an I-94, your green card, or the SIV stamp in your passport. این عبارت از او سندی است که شما را اجازه میده که شما یک مهاجر هستین و این سند نشان بده و همچنان گرین کارت یا 94 این نمبر که در اونجا است و یا همچنان در پاسپورتتان که امو ویزه مهاجرت باشه، اونو اگر باشه هم کفایت میکنن. Carry copies. Do not carry the original document. اسناد اصلی را همراه خود نقل نکنین، کاپیشان بگیرین و او کاپی را همراه خود داشته باشین. If you have an unexpired employment authorization card, it might be helpful to have a copy of that with you, especially when you're at work. و اگر خواستن شما در کار باشین و یا به غیر آن و امو جواز کار را داشته باشین و او هم انقضا باشه، از وقت تیر شده باشه، حتی او اگر باشه هم کفایت میکنه، یعنی ممید است، خوب است که او را داشته باشه. If you're a Hello Neighbor client, we can help you make copies of your documents. اگر شما مشتری هلنبر باشین و یا ایجنسیتان هلنبر باشن، ما میتونیم که این نمبرتان و یا فرمای I-94 همراهتان پرینت کنیم و به شما بدهیم. At work, make sure that your employer has copies of your current work permit or the other documents that you provided to fill out the tax forms. و یا اگر شما در جای کارتان باشین، خود مطمئن بسازین که امو کارفرمایتان یا کسی که همراهشان کار میکنین همه اسناد قانونی شما را داشته باشن، مثلا جواز کار و یا امو این نمبر و بعض چیزای دیگه که برای یک کارگر در اونجا ضرورت می باشه. You might work with individuals who have different immigration status from you. So if ICE comes to your workplace, make sure that you have the documents to show that you are in lawful immigration status. شما شاید بعض همکارای دیگر را داشته باشین که امی اسنادشان متفاوت باشه، ولیکن شما همیشه تمرکز به این داشته باشین که اسناد به مرتبط داشته باشین، یعنی چیزی که حالت کیس شما را بیان کنه اون امور
همراه خود نقل کنین. Make sure that you have emergency contacts listed in your children's school other than yourself. و این خیلی خوب است که شما خود را مطمئن بسازین در این حالت یک نمبر اضطراری برای مکتب داشته باشین و خدا نخواسته اگر ضرورت باشه اطفالتان همراه شما در تماس شوند و همچنان در جای دیگه. And make sure that your children know who to contact in case of an emergency. This could be 911 and or another friend or relative. و همچنان به اطفال و فامیلتان ایره بیاموزین و برشان نشان بدین که در وقت اضطراری به کیها اینا به تماس شوند. یعنی به شماره پلیس که 911 است و یا شفاخانه است، به این چیزا باید اونا بفهمن. It's also important to learn and follow US laws. You can use the app called Settle In to help you learn more about these important laws. و این خیلی مهم است که شما قوانین ایالات متحده را هم بفهمین و به خاطر که ضرور است و به این اگر شما اپ سیتل این را لایک کنین و یا در او راجستر باشین، در اونجا همه قوانین است و اونا را مرور کنین، یعنی اونا را مطالعه کنین. If you drive, make sure to have a valid license and be careful to follow all the rules of the road. و وقتی که شما رانندگی میکنین خود مطمئن بسازین که همه قوانین رانندگی را سر خودتان عملی بکنین و همچنین. I hope this won't happen, but if somebody attacks you, especially if they say negative things about your appearance, accent, clothing, or identity, you should call the police immediately. خدا نخواسته اگر کسی همراه شما یک رفتار ناخوشایند تبعیض‌گرایانه کرد، مثلا که شما مهاجر هستین یا کالایتان دیگر کم پوشیدین و یا قوارهتان دیگر کم است، یعنی شما را مسخره میکردن، در این صورت شما به پلیس به تماس شوید. You can also report it to the FBI because it might be a hate crime. The phone number for the local FBI in Pittsburgh is 412-432-4000. و بله در این صورت شما میتونین که اینمی یک جرم نفرت است و میتونین که به پلیس FBI که در فیتزبورگ است همراه اونا به تماس شوین. شماره اونا 412 432 4000 است. Reporting to the FBI helps protect you and other people. If you work with Hello Neighbor, we could help you make that report. و این راپور دادن به پلیس FBI شما را و مردم دیگر را حفاظت میکنه و اگر شما برای ما اطلاع بدهین، ما هلنبر یعنی هلنبر میتونن که به FBI این راپور برسن. Like everyone in the United States, you have legal rights when dealing with ICE or with other law enforcement officers. شما مثل دیگه امریکای در ایالات متحده امریکا حقوق خود دارین که چطور همراه اینمی مامورین مهاجرت برخورد کنید. You have the right to remain silent and the right to consult with an attorney. شما حق دارین که چوب بمانین و هیچ گپ نزنین و همچنان همراه وکیل خود به تماس شوید. You also have the right to refuse a search if there is no warrant and you did not give verbal permission. و همچنان اگر اینا میخواین که خانه شما را تلاشی کنند و در اونجا بیا شما میتونین مانعشان شوین، برشون بگوین که ردشون کنین اگر اونا یک جلب و یا یک عریضه قانونی نداشته باشن. An exception to this is in the car or in public when a police officer suspects criminal activity. و در اینجا یک استثناء است وقتی که در سر سرک و یا در بیرون پلیس و یا ماموران امنیتی، افسران امنیتی یک عمل جرم را ببینند، در اون صورت باز این استثناء باز شما را گرفتار کرده میتونن. This means that if ICE officers come to your home, do not open the door. و ای به این معناست اگر مامورین و افسران مهاجرت به خانه شما بیایه، شما دروازه را برشان باز نکنید. If they say they have a warrant, have them show it to you through a window or slide it under the door. اگر اونا گفت که ما یک جلب داریم، از اونا بپرسین که
برای ما نشان بده و برای ما بده او را از کلکین و یا از زیر دروازه. You should check that the warrant is signed by a judge and has your correct address. و ببینین که اینمی جلب از طرف قاضی امضا شده و آدرس شما دقیق در او درج است. If they don't have this correct document, you do not have to open your door. و وقتی که شما دیدین که این دو حالت یعنی امضا و آدرس شما را نداشته باشد، در این صورت هیچ دروازه را برای مامورین مهاجرت باز نکنید. If they do have the proper warrant, they do have the legal authority to enter your home. ولیکن اگر اونا یک جلب قانونی داشته باشن، یعنی امضای قاضی در او باشه و آدرس شما باشه، باز این جلب قانونی است و باز شما مجبور هستین که دروازه را برایشان باز کنید. Here is an example of a valid warrant. و اینجا یک مثال یک عریضه یا جلب قانونی است. And this is not a valid warrant. و این یک جلب قانونی نیست. A warrant of removal or a warrant of deportation issued by the Department of Homeland Security does not give them the authority to enter your home without your permission. بله، یک جلب امنیت داخلی که اونا پلیس داخلی میخواد شما را از امو جایتان ببره و یا شما را دیپورت کنه از این یک جلب قانونی نیست. You do not have to answer any questions, and you do not have to sign any papers without talking with a lawyer first. و در این صورت یعنی به این جلب امنیت داخلی شما مجبور نیستین که جواب برشان بدین. در این صورت شما خوبتر است که همراه وکیلتان نخست باید صحبت کنید. If you are outside and ICE officers stop you, ask if you can leave. اگر شما در بیرون بودین و امی افسرای مهاجرت شما را استاد کردن، از اونا بپرسین که آیا میتونن که ما برای Whenever you encounter ICE officers, you can show them a Know Your Rights card. هر وقتی که شما انمی افسرای مهاجرت را ببینین و امو کارت یعنی ما حقوق خود را میدانیم، انمی را برای انمی افسرای مهاجرت نشان بدین. You can show it through a window or slide it under your door if you're at home. اگر در خانه باشین، شما از زیر دروازه و یا از کلکین انمی کارت از حقوقتان که شما میفهمین ایره نشان. If you are wrongly detained by ICE, say that you wish to remain silent and ask for a lawyer immediately. اگر شما اشتباها توسط انمی افسرای مهاجرت گرفتار یا توقیف شدین، برشان بگوین که ما اشتباها گرفتار شدیم. You have the right to contact a lawyer or your family. شما حق دارین که همراه وکیل و یا عضو فامیلتان به تماس شوین، یعنی به اونا زنگ بزنید. If you're detained, you have the right to be visited by your lawyer in detention. و اگر شما توقیف شده باشین، در این صورت شما همچنان حق دارین که وکیلتان و یا عضو فامیلتان شما را در اونجا ببینن. When you call a relative or a friend, tell them that you were wrongfully detained by ICE. و وقتی که شما برای رفیق، دوستتان و یا عضو فامیلتان زنگ میزنین، برایشان بفهمانن که شما اشتباها توقیف شده. If you're a Hello Neighbor client, tell them to call your caseworker. و اگر شما مشتری یا ایجنسی ریسیتلمنتتان هلو نیبر باشه، به مو دوست و یا عضو خانواده تان بگوین که همراه کسورکرتان در تماس شوه و این جریان برشان تشریح کنن که این اشتباها گرفتار شده. I hope this has helped you understand your rights as a refugee or an SIV in the United States. من آرزو داریم که این شما را کمک کرده باشند تا حقوقتان به حیث یک مهاجر و در اینجا زندگی میکنین فهمیده شده باشه.